სოფი იმრუს ასაც გზორისულ ვადათი მილი пешвой миллат президенти جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در دایره سفری کاری با وادی رش جهت شناسایی با وضع زندگی مردم و افتتاح یک قطار انشاءات نو به ناحیه تاجیک‌آباد تشریف آوردند در فرودگاه موقتی ناحیه تاجیک‌آباد пешвой миллат را ساکنان و مهمان نوازی ناحیه گرم و صمیمی استقبال نمودند اساس گذاری سلو وعدت ملی پیشوای ملت پریزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در ناحیه تاجیک‌آباد بینای نوی ماموری شبکه های برقی ناحیه را مورد استفاده قرار دادند انشاءات مذکور در دایره تجلیل 30مین سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان بنیاد شده از دو آشیانه عبارت میباشد مساحت عمومی زمین برای ساختمان انشاءات جدا گردیده 6101 را تشکیل داده خود بنا در میدان 501 ساخته شده است بینای ماموری شبکه های برق را با فرمایش شرکت سهامی خالدینگی کشاده برقی تاجیک شرکت های ساختمانی محلی با صفت بلند و جوابگو به طلبات معاصر بنیاد و با تمام تجهیزات کاری مجهز نمودند در آشیانه یکمی بینا اتاق تکنیکی آموزشی آزمایشگاه و حجره‌های کاری نظارتچیان جایگیر بوده قبط دویمی بینا از اتاق های کاری ماموریت مشورتگاه و دیگر انشاءات یاری رسان عبارت می باشد. گرد و اطراف بنا با درختان سایه افکن و گلهای موسمی آرای یافته تمام راهرو و گذرگاه های آن سفالک پوش و چراغان کرده شده است. همچنین برای میزاجان در صحن بنا دو ایوانچه معاصر نصب گردیده است. ضمن شناسایی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با کاری ساختمانچیان بهای بلند داده مسئولین را برای خدمت صادقانه و صافدلانه به نفع دولت و ملت هدایت نمودند. همچنین از جانب پریزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با کارمندان شبکه های برق ناحیه دو افتماشین خدمتی وابسته به ریلیف منطقه تقدیم گردید. قابل ذکر است که پیش از با استفاده دادن بینای نو کارمندان شبکه های برق ناحیه با چنین امکانیت و شرایط معاصر کاری دسترسی نداشتند. با استفاده سپردن بینای نو را در عرفه تجلیل 22مین سالگرد جشن وحدت ملی کارمندان و مسئولین شبکه های برق ناحیه تحفه ارزنده پیشوای ملت خوانده ابراز داشتند که من بعد نیز کار را در سمت تأمین اهالی با نیروی برق خوشصفت جانب میکنند و در پیشرفت جامعه حصه گذاری مینمایند اساس گذاری سلو وعدت ملی پیشوای ملت پریزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در مرکز ناحیه تاجیک‌آباد همچنین میدان پرچم و نشان دولتی را مورد بهره برداری قرار دادند میدان پرچم و نشان دولتی در مساحت عمومی 1.3 گکتار بنیاد گردیده قامت افراختن این رمزهای دولتداری به سیمای ناحیه شکوه و شهامت نو زمین نماید قابل به ذکر است که تا این دم در ناحیه تاجیک‌آباد چنین مکان استراحتی و فراغتی وجود نبود اکنون باقی پرچم و نشان دولتی برای استراحت و فراغت ساکنان ناحیه امکانیت خوب فراهم می آورد بلندی پرچم 35 متر را تشکیل داده درازی و پهنایی متای آن 10 به 5 متر می باشد پایه نشان دولتی 18 متر را تشکیل می دهد. کارهای بنیادی در میدان پرچم و نشان دولتی اولی سال 2019 آغاز گردیده در مدت کوتاه و با صفت بلند به اتمام رسانده شده. اسنای شناسایی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان از صفت کارهای انجام یافته اظهار قناعتمندی نموده قامت افراختن پرچم و نشان دولتی را در مرکز ناحیه تاجیک‌آباد اقدام نیک ارزیابی کردند. مورد ذکر است که انشاءات مذکور با دستگیری مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه و جلب صاحبکاران وطن دوست بنیاد یافته و کارهای ساختمانی متخصصان محلی جلب گردیدند همچنین در نزد میدان پرچم و نشان دولتی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با جریان بنیاد باغ فرهنگ و فراغتی ناحیه از نزدیک شناس شد اطلاع داده شد که باغ مذکور در مساحت 2.3 گکتار بنیاد گردید برای استراحت ساکنان خصوصا کودکان پیشبینی گردیده است و مکان اساسی برگزاری چاره‌بینی های فرهنگی و فراغتی ناحیه خواهد شد طرح و سیمای باغ بنیاد شونده پورا با معیارهای معاصر جوابگو بوده در رفت رنگوبارکنی آرایشی آن اصولهای ملی نیز استفاده می شود در نظر است که باغ مذکور تا استقبال سزاوار جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان پورا ساخته شده بعد با استفاده دادن آن نزدیک 20 نفر با جای کار دائمی و معاش خوب
تأمین می‌گردند. در ادامه سفری کاری به ناحیه تاجیک‌آباد، اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام‌علی رحمان از رفت برگزاری نمایشگاه محصولات کشاورزی و هنرهای مردمی دیدن کرده، با نشو نمای زراعت‌ها در خواجگی دهقانی قلعه شناس شدند. در نمایشگاه نمونه محصولات کشاورزی از جمله آلوچه و گیلاس، توت، توت زمینی، قلفینه و نوهای پیشپزک زردالو که این شب و روز در این منطقه کوهستانی مملکت پخته رسیدند، به مرز تماشا گذاشته شدند. همچنین در این نمایشگاه محصولات دیگر به مانند گوشت، محصولات شیری و نوهای گوناگون نان که در حدود این ناحیه استحصال کرده می شوند، به مرز گذاشته شد. نمایش هنرهای مردمی نشان داد که ساکنان این منطقه دوردست با مهارت بلند کتبانگوی و پزندگی، دوزندگی و دیگر هنرهای دستی در قلمرو جمهوری نام برآوردند و نمونه هنرهای دستی آنها وسیله خوبی جلب سیاحان خارجی می باشد. اینچنین ضمن بازدید از نمایشگاه محصولات کشاورزی و هنرهای دستی پیشوای ملت محترم امام‌علی رحمان با کار زنبوری اصل پروران ناحیه توجه مخصوص ظاهر کردند. به سروری دولت اطلاع دادند که عین زمان در ناحیه تاجیک‌آباد بیشتر از 6000 آیله زنبوری اصل پرورش کرده می شود. در اساس دستور سپارش های رهبریت عالی سیاسی مملکت و تطبیق عملی برنامه های دولتی، در دو سال گذشته آیله های زنبوری اصل در ناحیه به مراتب زیاد شده. طبق اطلاع مسئولان اداره کشاورزی ناحیه، در سال 2019 شماره آیله های زنبوری اصل به 7000 عدد رسانده خواهد شد. دوامی سال 2018 به زنبور پروران مؤثر گردید که بیشتر از 110 تانه اصل اعلی صفت استحصال نموده با بازارهای داخلی و خارجی وارد سازد. ضمن شناسایی با فعالیت اهل زحمت خواجگی دهقانی قلعه خبر داده شد که عین زمان در این خواجگی مهنتکشان در میدان 5 گکتار و 80 صدیق زراعت‌های گوناگون از قبیل پامیدار، قلمفور، کرم، بادرنگ، سبزی، ترب، شلغم، لوبیا، کدو، غلدانه و کارتوشکا کیش کردند. زراعت های نامبرده با اقلیم ناحیه موافق بوده، در صورت درست براه ماندن اگروتکنیکای کشت و پروریش حاصل فراوان به دست آوردن ممکن است. کارتوشکا زراعت اساسی و برای دهقانان ناحیه درآمدناک به حساب می رود. امسال در ناحیه میدان کشت عمومی کارتوشکا به 1085 گکتار رسانده شد که نظر به سال 2018 زیادتر است. بعد از اشتراک در نمایشگاه محصولات کشاورزی و هنرهای مردمی و آشنایی با فعالیت خواجگی دهقانی قلعه، اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام‌علی رحمان در منطقه نوسنجی محصولات کشاورزی در موضع سری پول ناحیه با دایره وسیع ساکنان ناحیه تاجیک‌آباد ملاقات کردند. ضمن سخنرانی سرور دولت ساکنان این منطقه دوردست جمهوری را به مناسبت سالگرد نوبتی روز وحدت ملی تهنیت گفته، همه اقدامات سازندگی و زندگی شایسته مردم را ثمره صلح و ثبات سرتاسری معنی داد کردند. در انجام ملاقات ساکنان ناحیه تاجیک‌آباد با پیشوای ملت برای تلاش‌های خستناپذیر در راه تأمین زندگی ارزنده با هر فرد تاجیکستان عرض سپاس و منتداری کردند.